پسوند ناک، ترسناک، دردناک، خطرناک. حادثه خطرناکی در پیش بود. صدای غرش ترسناکی از کوه برخاست. در گذشت دردناک دختر جوانتان را به شما تسلیت میگویم. بعضی پروانه ها زمستان را در جای نمناک می‌گذرانند. کلید تمرین 29. 1. سفرعلی چگونه فهمید که قطار نزدیک می شود؟ صدای سوت قطار را شنید. 2. چرا راه آهن بسته شده بود؟ برای اینکه سنگ‌های بسیاری از کوه فرو ریخت. 3. چرا سفرعلی لباسهایش را آتش زد؟ برای اینکه راننده قطار بفهمد که خطری در پیش است. 4. آیا سفرعلی پاداش را قبول کرد؟ خیر، او پاداش را قبول نکرد. 5. آیا دهقان از خود گذشته شهری بود یا روستایی؟ دهقان فداکار روستایی بود، زیرا در ده زندگی می کرد. 6. راننده قطار چگونه دانست که خطر در پیش است؟ او آتش را دید. 7. چه چیزی زندگی مسافران را از خطر نجات داد؟ از خودگذشتگی دهقان جان مسافران را نجات داد. 8. سفرعلی از چه فکری مضطرب شد؟ از این فکر که اگر قطار با توده های سنگ برخورد کند واژگون خواهد شد. 9. سنگ‌ها چه موقع از کوه فرو ریختند؟ سنگها هنگام شب فرو ریختند، موقعی که سفرعلی از کنار راه آهن می‌گذشت. 10. آیا سفرعلی قبل از آن شب قطار دیده بود؟ بله، او قبلا قطار دیده بود. 11. سفرعلی برای نجات قطار چه چاره‌ای به نظرش رسید؟ لباسهای خود را آتش بزند. 12. دهقان فداکار برای چه جان مسافران را نجات داد؟ او برای رضای خدا جان مسافران را نجات داد. پسوند آنه، روزانه، بچگانه، خوشبختانه. خصمانه. کار روزانه دهقانان به پایان رسیده بود. با آنکه سنش بیش از 20 سال است ولی هنوز حرفهای بچگانه میزند. خوشبختانه مسافران نجات یافتند. متاسفانه رفتار او با همکارانش بسیار خصمانه است. پسوند ناک، ترسناک، دردناک، خطرناک. حادثه خطرناکی در پیش بود. صدای غرش ترسناکی از کوه
برخاست. در گذشت دردناک دختر جوانتان را به شما تسلیت میگویم. بعضی پروانه ها زمستان را در جای نمناک می‌گذرانند.